سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز هم با یه آموزش دیگه در خدمتتون هستم و امیدوارم که مورد توجهتون قرار بگیره. دسری که امروز میخوایم آماده کنیم یه دسر خیلی خوشمزه است که با سیب تهیه میشه و در واقع یه نوع رولت سیب و کارامل. امیدوارم که درستش کنیم و لذت ببریم. دوستان برای شروع کار اول تخم مرغ هامون رو میشکنیم. این رولت نیازی به جدا کردن زرده و سفیده نداره. تخم مرغ ها رو توی ظرف میشکنیم. 5 تا تخم مرغ کامل نیاز داریم و یه زرده تخم مرغ. تخم مرغ آخر رو باید سفیده و زردش رو از هم جدا کنیم. من سفیدش رو توی ظرف جداگانه میریزم و زرده رو اضافه میکنم به تخم مرغ هام. دوستان اگر که توی بعضی از رسیپی ها مثل اینجا سفیده تخم مرغ مورد استفاده قرار نمیگیره، سفیده هاتون رو میتونید توی یه ظرفی بریزید و تو یخچال نگهداری کنید و معمولا سفیده تا حدود 5-6 روز توی یخچال میمونه. توی فریزر هم میتونید بذارید که مدت زمان بیشتری میمونه. میتونید برای درست کردن شیرینی هایی که فقط به سفیده نیاز دارن ازش بعداً استفاده کنید. از جمله ما حتما یه رولت خیلی زیبا و خوشمزه رو هم خواهیم داشت آموزشش رو که فقط با سفیده تخم مرغ آماده میشه. خب تخم مرغ ها رو توی کاسه شکستیم. بعد حالا شکر رو بهش اضافه میکنیم، وانیل، بعد اینا رو به مدت تقریبا 5 دقیقه هم میزنیم که کاملا کشدار و کم رنگ بشن. حالا ببینید به این شکل. خب حالا آرد رو با یه مقداری 1/4 قاشق چایخوری نمک که من توی آرد اضافه کردم، کاکائو، بیکینگ پودر و دارچین، و به اندازه 1 پینچ جوز هندی اضافه میکنیم به مواد و این مخلوط مواد خشکمون رو به مایع اضافه میکنیم و فولد میکنیم. من توی 2 مرحله این کار رو انجام میدم که بتونم به آرومی مواد رو با هم ترکیب کنم. به شکل دورانی مخلوط کنید مواد رو که پف از بین نره. یه مقدار که تو مرحله اول
مواد خشک مخلوط شدن بقیه رو اضافه میکنم و کاملا فولد میکنم مواد رو با هم. من کف یک قالب 30 در 40 سانتی متر رو کاغذ روغنی پهن کردم. هیچ نیازی هم به چرب کردن نداره. مایع آماده شده رو میریزم داخل قالب. کاملا با لیسک مایع رو از داخل کاسه همزن جمع کنین و بریزید داخل قالبتون. حالا به وسیله یه پالت مایع رو توی سینی پخش میکنم. حتما سعی کنید که مایعتون رو به صورت یک نواخت پخش بکنید تو سینی، برای اینکه بعداً رولتتون همه جاش ضخامتش یکسان باشه. یه جاش نازک نباشه، یه جاش ضخیم که توی فرم خشک بشه و رولتتون بشکنه موقع پیچیدن. این نکته خیلی مهمه توی درست کردن رولت، حتما بهش دقت کنین دوستان. کم کم با احتیاط به آرومی مایع رو بیارید به سمت جاهایی که خالیه و پر کنید. جاهایی رو که احساس میکنید مایع بیشتر هست بیاریدش به سمت جاهایی که کمتره. خودتون قشنگ متوجه میشید دیگه وقتی سطح کیک رو نگاه میکنید، سطح مایع داخل قالبتون رو نگاه میکنید، متوجه میشید که الان کدوم قسمت مایع کمتره. خب دیگه الان تقریبا من توی سینی خودم مایع به صورت یک نواخت پخش شده. خب مایع رو که توی سینی پخش کردید میذارید توی فری که از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرمش کردید و به مدت تقریبی 14-15 دقیقه میپزیدش. من رولت رو از توی فر در آوردم دوستان. ببینین الان رولت من کاملا پخته و توی فر من تقریبا یه چیزی حدود 11 دقیقه 12 دقیقه پخت. شما وقتی رولت رو میذارید توی فر از 10 دقیقه که میگذره یه چکش بکنید. امتحان کردنش هم که میدونید به چه صورت دیگه، با سیخ چوبی بزنید توی مرکز کیک، اگر چیزی بهش نچسبید پخته است. خب بعد خارجش میکنید میذارید بمونه توی دمای محیطی 5 دقیقه بگذره که اون داغی خیلی زیاد اولیش بره. بعد یه دستمال تمیز رو میندازیم روی کیکمون، روشو با دستمال تمیز میپوشونیم، میذاریم یه مثلا 6-7 دقیقه دیگه تا حدود 10 دقیقه دیگه هم بمونه. بعد از قالب خارجش میکنیم و توی کاغذ روغنی میپیچیمش. حالا ما تا زمانی که رولتمون خنک میشه میخوایم فیلینگش رو درست بکنیم. برای فیلینگش به سیب نیاز داریم و شکر و کره و همچنین سس کارامل. سیب ها رو پوست میکنیم و خرد میکنیم، با کره و شکر یه تفتش میدیم و میذاریم خنک بشه که بعد از اینکه رولتمون رو خامه کشی کردیم از این فیلینگ توش استفاده کنیم. سیبا رو پوست کندم و هسته‌شو در آوردم. حالا
به این صورت خوردشون میکنم. سیبا رو خورد کردم، کره رو اضافه میکنم، همینطور شکر، میذارم روی حرارت تا این سیبا یه مقدار پخته و سرخ بشن. دوستان توی فاصله ای که سیبا دارن آماده میشن من یه کاغذ روغنی رو گذاشتم، روش پودر قند الک میکنم و رولت رو روش برمیگردونم. قشنگ همه جای کاغذتون پودر قند الک کنید. کاملا سطح کاغذ رو بپوشونید با پودر قند. حالا رولت رو برمیگردونم روی کاغذ و این کاغذ پشتش رو جدا میکنم. خیلی آروم کاغذ رو جدا میکنم و به کمک خود این کاغذی که زیر نون رولتمون هست رولت رو میپیچم. ببینید دوستان من سیبا رو در واقع یه مقداری تفت دادم با کره و شکر، یه حالت کاراملیزه میشن این سیبا. خب حالا اینا رو میذاریم کنار که خنک بشن، بعد خامه رو فرم میدیم برای اینکه بریم رولتمون رو آماده کنیم. حالا نوبت اینه که خامه رو فرم بدیم. وقتی خامه رو فرم دادیم یه مقدارم بهش دارچین اضافه میکنیم و میریم که رولتمون رو فیلینگ گذاری کنیم. رولت رو باز میکنم و خامه رو روی سطح رولت میمالم. یک کم از خامه رو هم نگه میدارم برای روی رولت. کاملا پخش میکنم با پالت همه جای نون رولتمون.
کاملا پخش کنید که همه جای نون خامه‌ای بشه. خب حالا سیبا رو میریزم روی خامه و پخششون میکنم. سیبتون رو حتما مراقب باشید که آبش رو از دست بده، چون اگه سیب آبدار باشه رولتتون رو خیس میکنه و یه مقدار رولتتون از اون حالت نرمی و لطافت بیرون میاد، حالت خمیری پیدا میکنه. اجازه بدید آبش رو کامل بکشه، بعد یه کمی هم توی کره سرخ بشه که با شکری که داره حالت کاراملی پیدا بکنه و بعد برش داریم. خب ببینیم، من این قسمت های انتهایی رولت رو خالی میذارم برای اینکه وقتی میخوام رولت رو ببندم فیلینگ ازش بیرون نزنه. دوباره با کمک همین کاغذ رولت رو میپیچم. دوستان من فراموش کردم سس کارامل رو بریزم. رولت رو باز کردم که سس رو بریزم روش و دوباره میبندمش. به این صورت و دوباره رولتم رو میپیچم. من خامه رو روی رولت، سطح رولت پخش کردم. برای تزیین توی مرحله نهایی یه مقدار سس کارامل رو به این صورت روش میریزم. بعد به وسیله یه سیخ چوبی به این شکل رد ایجاد میکنم روش. دوستان رولت سیب و کارامل ما آماده شد. الان میخوام برشش بزنم. یه مقدار اول از قسمت سرش رو میبرم. من چون اینجا خیلی فرصت نداشتم، خیلی رولت رو توی یخچال نگه نداشتم، خیلی سرد نشده، ولی شما خواستید درست کنید حتما رولتتون رو 2 ساعت توی یخچال بهش استراحت بدید، بعد برش بزنید، چون اینطوری برشاتون خیلی منظم تر میشه. اینم از رولت سیب و کارامل. دوستان این رولت خیلی خوشمزه است، حتما درستش کنید و از طعم خوبش لذت ببرید. امیدوارم که
از این آموزش خوشتون اومده باشه. خوشحال میشم که کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و صفحه ما رو فالو کنید و ما رو حمایت کنید. حتما انتقادات و پیشنهاداتتون رو به ما اعلام بفرمایید.